با برنامه خبری و تحلیلی اخبار آزادی خوش آمدید. سلام بیننده عزیز. خبرهای نوی تاجیکستان و جهان را برای روز 13 می من مومین احمدی پیشکش میکنم. سرخط خبرها: راننده تاجیک اتوبوس در شهر سنت پترزبورگ روسیه بازداشت شد. او را در مرگ 7 نفر و تشکیل مهاجرت غیر قانونی گمان برمی‌دارند. رودی 5 مجراش را دیگر می کند و خطر به ناحیه فرخار تاجیکستان بیشتر شده است. مقامات تلاش جلوگیری از خطر را دارند. در انتظار مورد عمل قرار گرفتن سازشنامه‌ای که شوکت میرزیایف و امامعلی رحمان امضا کرده بودند، رانندگان ماشین‌های بارکش امیدوارند. جدت نمیکنیم، با ارزانتر بار میگیریم، مقصد نبیم امیر از خود که دزنال میگیری هوای مینوس میکنه. برنامه را با خبری مربوط به مهاجران در روسیه آغاز میکنیم. در یک ولایت روسیه ارلاوسک پیشنهاد کردند که به مهاجران اجازه تجارت و رانندگی در نقلیات جمعیتی را ندهند. این پیشنهاد را جمعیت روس‌ها یک سازمان ملتگرا پیشنهاد کرده است. این مراجعت پس از صدمه اتوبوس در سنت پترزبورگ صورت گرفته است که راننده‌اش تاجیک بود. حالا مقامات رحمتشاه قربانوف راننده این اتوبوس را بازداشت کردند. جزئیات بیشتر در گزارش شهلای گلخوجه. ضد راننده اتوبوس رحمتشاه قربانوف یک پرونده دیگر جنایتی باز کرده شد. نقلیات جمعیتی تحت اداره او روز 10 می در سنت پترزبورگ با مسافرانش به دریا سرازیر گردید. با اطلاع کمیته تفتیشاتی، قربانوف را در برابر آنکه به مرگ 7 نفر عیبدار می شود به غیر قانونی ثبت نام کردن شهروندان خارجی متهم می کنند. دادگاه ناحیه اکتبر شهر سنت پترزبورگ این زاده 44 ساله تاجیکستان را که شهروند روسیه است تا 9 ایول به حبس پیشکی گرفت. بنا به فرضیه تفتیشات او 1 سال پیش بر عوض مبلغ 10 مهاجر را در منزل استقامتیش ثبت نام تقلبی کرده است. بجز این، قربانوف که در شرکت تاکسی همچون راننده کار میکرد، بر اساس قسم 5 ماده 264 کودکس جنایتی روسیه به مرگ بیش از 2 نفر از بی‌احتیاطی عیبدار میگردد. این بند قانون تا 7 سال زندان را پیش بینی میکند. قربانوف گناهکار بودن خود را از روی این عیبنامه به گردن گرفت و گفت ترمز اتوبوس تحت اداره او مشکل داشت. او به نزدیکان قربانیان اظهار همدردی کرده از آنها عذر پرسید. وکیلان دفاع این زاده تاجیکستان درخواست نمودند که او در حبس خانگی نگاه داشته شود. از بس که اجازتنامه رانندگی را از او گرفتند و زیر حمایه من قربانوف رحمتشاه امکان اداره ماشین را ندارد و نمیتواند به جامعه خطر داشته باشد. همچنین تاکید میکنم که قربانوف به مدت دراز شهروندی روسیه است. عهدهداری حربی دارد و داغ سودی نداشته است. در همین حال نزدیکان رحمتشاه قربانوف امیدوارند که مقامات تاجیکستان منصفانه تحقیق شدن این قضیه را نظارت خواهند کرد. واقعی که در فدراسیون روسیه رخ داد اهل عائله ما رو غمگین کرد و با اون شخصانی که نزدیکانشون رو از دست دادن اظهار تسلیت میکنم و از مقامات تاجیکستان احترامانه خواهش میکنم که به توجه نباشند. از پروکاتور ژنرال جمهوری تاجیکستان و از نهادهای داخلدار احترامانه خواهش میکنم که زیر توجه خود بگیرند، چون برادر ما جنایتکار نبود. این فلاکت است. شاید در سر هر یک انسان 1 ساعت پس چی میآید هیچ کس نمیداند. روز جمعه 10 می اتوبوس تحت اداره این راننده تاجیک با 20 مسافر به دریای مویکا چپه شد. در نتیجه 7 نفر به هلاکت رسید. به نقل همسر قربانوف 1 روز پیش از این حادثه شوهرش 20 ساعت کار کرده بود، اما رهبرش بعد 5 ساعت استراحت به او امر داد که به کار برآید. رهبر شرکت تاکسی را که قربانوف آنجا کار میکرد بازداشت نمودند. تفتیشات میگوید بر رحمتشاه قربانوف مدت چند روز شرایط کار و استراحت لازمه فراهم نشده است. برنامه را با خبری از تاجیکستان ادامه میدهیم. رودی 5 در مرز میان تاجیکستان و افغانستان واقع در ناحیه فرخار
چند روزی اخیر خطرناک شده است. آب این رود به سمت مرز تاجیکستان بیشتر جاری شده است. ساحل‌ها را در ناحیه فرخار خراب می‌کند. ساکنان محلی از آن نگرانند که اگر وضع چنین ادامه کند احتمال رود 5 مجرایش را دیگر نموده صدها گکتر زمین‌های کشت و خانه‌های مردم را خراب کند. حکومت محلی میگوید چاره‌اندیشی دارد. همکارم محمود جان رحمتزاده به این منطقه سفر کرد و این گزارش را آماده نمود. این لحظه ای است که دریای 5 در ناحیه فرخار ساحل را فرو میبرد. آب روز از روز پیشتر می آید و به دهاتی در قد نزدیکتر می شود. این حال حکومت محلی را نگران کرده است. بنابراین ساحل بندی با تخته سنگ‌های بتونی ادامه دارد. ما پیشگیری کردیم مردم برای رحمت آخر نمی‌بود اگر چیز کس کنتر سنگ رحمت متعلق به از بلندی های فرخار دیده می شود آب 5 چقدر بلند شده است. سالهای پیش از اینجا تا دریا اول سیمخور و تا 1 کیلومتر بیش از آن را باید طی می‌کردی. اکنون ساحل دریا حالا تا 5 متر هم به سیمخور نمانده است. حسی خطر نه تنها مقامات بلکه ساکنان فرخار را هم به اینجا کشانده است. در نوارهایی که همگی 4 روزی پیش ثبت شده است، ساکنان از نزدیک شدن دریای 5 به دهاتی در قد میگویند. آورده خواب قسم کوبیک موندسیم. تو لاوی نمی سیمخور قریب میساده یا 5 متر است. 5 متر تو لاوی نه سیمخور. بعد سوش با 5 متر دیگه و پارا مونده گیدن 4-5 متر دیگه. در حدود ناحیه فرخار چند دریا و رودخانه به دریای 5 میریزد. کمیته حالت‌های فوق‌العاده تاجیکستان در اینجا 22 موضع خطرناک را به قید گرفته است که یکی از آنها جماعتی در قد در ساحل رود 5 است. اکنون اینجا تجهیزات نصب میکنند که باید در حالت ضروری بانگ خطر زند. فعالیت میکنن نصب شدگان بونه با نزدیکی همه اونا را یک بار دیگه مانیتورینگ کرده گذاشتن از جانب متخصصان. با همزمان با راتیو هم تامین شدگان راتیو کدن که راه کنه که مرکز خطی در حال خبر میتونن. حالا ساکنان این منطقه از خستن آب 5 و آمدن سیل هراس دارند. اما مقامات میگویند که تمام تلاش را خواهند کرد تا پیش رخنه آب گرفته شود. محمود جان رحمتزاده، آزادی، ناحیه فرخار. در آن سوی مرز تاجیکستان در افغانستان نیز سیل صدها خانه ساکنان را خراب کرده جان بیش از 300 نفر را گرفته است. در شبکه‌های اجتماعی ساکنان منطقه‌های آفت زده افغانستان میگویند وضعیتشان خراب است و کسی به دادشان نمیرسد. حکومت طالبان که افغانستان را نظارت میکنند میگوید تلاش دارند به ضرر دیدگان کمک رسانند. گزارش زرانگیز نوروزشاد در این باره است. گروه‌های نجات تلاش دارند به مناطق آفت‌زده شمال افغانستان رسند. حکومت طالبان افغانستان روز یکشنبه خبر داد که بر اثر باران‌های شدیدی روزهای اخیر در این کشور کمش 315 نفر کشته و بیش از 1600 کسی دیگر جراحت برداشتند. به قول اداره امور پناهندگان حکومت طالبان در عموم در ولایت‌های بغلان، بدخشان، تخار، غور، فاریاب و دیگر مناطق شمال افغانستان بیش از 2600 خانه تخریب شده است. ساکن ولایت بغلان محمد یعقوب میگوید بر اثر سیل 13 عضو خانواده‌اش به هلاکت رسیدند. خانه را طوفان کل ارزید آمد سیل آمد برد. 13 نفر زنانه اوشت و کوکلان. از اونجا تلفات است، مال بسیار است، مالی خانه را بسته سیل برده. او می‌افزاید حالی نجات یافتگان هم خیلی وزنین است. خانه است، نه هوا است، هیچ چیز نیست، همه را برده، چیز نیست. نه لافی خوا است، نه کمپل است. دبیر کل سازمان ملل متحد انتونیو گوترش در اظهارات ابراز داشته است که سازمان ملل همراه با کارشریکان حکومت طالبان افغانستان و از را بررسی نموده ارسال کمک‌های فوری را مد نظر گرفته است. سازمان ملل متحد افغانستان را یکی از کشورهای مینامد که بیش از دیگران از تغییر اقلیم زیان می‌بیند. بعد سر قدرت آمدن طالبان در افغانستان در سال 2021 نیروهای خارجی از این کشور بیرون شده ارسال یاری‌ها که ستون مهره رشد این کشور را تشکیل می‌کرد محدود شد. جامعه جهانی حکومت طالبان را به نادیده گرفتن حقوق زنان افغان متهم می‌کند.
گروهی از رانندگان تاجیک طلب دارند تا سازشنامه‌ای که رهبران تاجیکستان و ازبکستان امامعلی رحمان و شوکت میرزیایف در ماه اپریل امضا کرده بودند زودتر مورد عمل قرار گیرد. سالهاست رانندگان تاجیک و ازبک برای گذشتن از مرز پول میسپرند. پرزیدنتان دو کشور سازشنامه امضا کردند که بر اساس آن دیگر رانندگان باید پول نسپرند، ولی تا هنوز وضع تغییر نکرده است. فرزان محمدی در این موضوع از گذرگاه فاتح آباد در ولایت سوخت گزارش تهیه کرده است. نیمه دوم ماه اپریل هنگام سفر پرزیدنت جمهوری ازبکستان شوکت میرزیایف به تاجیکستان سند امضا شد که بر اساس آن نقلیات‌های بارکش میتوانند بدون رخصتنامه از قلمرو همدیگر گذرند. مسئولان وزارت نقلیات میگویند ترتیب نو بعد گذشتن رسمیات داخلی دولتی از جمله تصدیق پارلمان به اجرا می‌دراید. با اطلاع این نهاد از سال 2018 تا این وقت هنگام انتقال مسافران و بارها بین تاجیکستان و ازبکستان از جمله توسط ترانزیت از قلمرو آنها رخصتنامه طلب کرده میشد. اکنون بر اساس سندی که نو امضا شد دیگر چنین اجازتنامه طلب کرده نمی شود. ولی تا زمان قانونی شدن این سند رانندگان در گذرگاه ها چی حال دارند؟ ما با چندی از آنها صحبت میکنیم. شمار نقلیات بارکش در گذرگاه فاتح آباد نظر به 2 ماه پیش خیلی کاهش یافته است. اینجا بیشتر ماشین های کلان را با رقم های خارجی مشاهده کردن ممکن است. اما هنوز هم رانندگان تاجیک از قیمت رخصتنامه ناراضی‌اند و امیدوارند که هرچه زودتر این سازشنامه روی کار می آید. اگر دزمال برم مقصد ما بام خوب میشود، مقصد همه رانندگان خوب میشود. نیتال که مقصد ما با خوراکباری ارزان میشود. بار مقصد میگیریم جدت نمیکنیم، با ارزانتر بار میگیریم مقصد میبیم امیر از خود که دزنال میگیری هوای مینوس میکنه. اما حاضر دزنال گرفته حسابه؟ بله دزنال داریم مالی. دزنال شما چند سومه؟ 160-170 دلار ده پریمیرنا. با قیمت شده سایا. اجازتنامه یا دزوال یک شکایت اساسی رانندگان ماشین‌های بارکشی است که از تاجیکستان به خارج از جمله به ازبکستان محصولات می‌کشانند. از جمله آخر ماه ینوری امسال 10 ها راننده ماشین باربر در گذرگاه فاتح آباد آیبک جمع شده بودند. آن زمان رانندگان گفتند هرچند راه به ازبکستان باز است، دریافت رخصتنامه از طرف وزارت نقلیات تاجیکستان آنها را از ادامه سفر باز می‌دارد. بهترین کار کردن برای شفیع رو این میکنه. یک چیزی که اینا 10 روز خوبه بین بروار. نه مسئله داریم اگر. از نگاه مبلغ هم یکان فایده یکان آسانی؟ البته. عظیم ابراهیم روز 8 فوریه در نشست خبری گفته بود رخصتنامه را از کشور همسایه میگیرند و برای همین آنها نیز منتظر میشوند. وزارت نقلیات تاجیکستان امیدواری کرده است که بیکار شدن اجازتنامه امکان می‌دهد وقت انتقال و خطر آسیب‌یابی بارها خیلی کاهش یابد. بار اول نیست که افزایش نرخ رخصتنامه و کمچینی آن باعث به تشویش رانندگان می شود. در گذشته این مسئله بارها رسانه‌ای شده، مقامات هم وعده حل مشکلات داده بودند ولی همچنان ماند. سال گذشته نزدیک به 800,000 رخصتنامه فروخته شده است که به کمیش 8 میلیون دلار را تشکیل می‌دهد. دوام 6 سال اخیر ازبکستان یک از مسیرهای اساسی بارکشانی برای تاجیکستان شده است. میان دو کشور 13 گذرگاه عمل می‌کنند. فرزان محمدی، رادیو آزادی، ناحیه مسجد. مقامات انتظامی تاجیکستان میگویند در مدت 4 سال تقریباً 400 جنایت وابسته به قاچاق انسان را کشف و ثبت کردند. در یک گزارش تازه رسمی که رادیو آزادی در اختیار دارد آمده است که در این مدت از جمله 4 مورد آدمربایی و 45 مورد خرید و فروش کودکان را آشکار کردند. در تاجیکستان یک کشور مهاجرفرست به حساب می رود موردهای استثمار مهاجران در خارج و یا قاچاق انسان کم نیست. برای این جنایت در کشور جزای سخت و سالهای طولانی زندان تعیین شده است. اینجا برنامه ما به پایان رسید. شما خبرهای نوی ما را در سامانه رادیو آزادی و صفحه های ما در فیسبوک و اینستاگرام، یوتیوب و تلگرام، ادنا کلاسنیک و شبکه ایکس پیگیری کنید. خدا نگهدار تا دیدار.